ببینید اینجا دستکندهای خیلی زیبایی اینجا هم داره. خمره های خیلی بزرگ اینجا هست. ببینید اونهای دستکند رو میریم داخلش. سه 4,000 سالی که داره و دوره نوسنگی هم که باشه بیشتر از اینا میشه. خب این مسیر روستای درگز شهرستان کوهبنان در استان کرمان داریم میریم و یک روستای بسیار قدیمی با دستکندهای طبیعی که اونجا مردم دستکند کردن، خونه ساختن و سالیان سالی که به همون شکل باقی مونده و با یک جاده خاکی 20 کیلومتر باشه دیگه. حدوداً یه جاده خاکی 20 کیلومتری بهش میرسیم. بعد این دستکندها رو در واقع روش اومدن خونه‌های گلی درست کردن با قدیم. درسته؟ از آب چشمه استفاده میکنن. خب ما الان به روستای درگز رسیدیم. این روستا توی 12 کیلومتری شهر کوهبانان واقع شده. خانه‌های دستکند قدیمی که روش به صورت گنبدی هم اونهای گلی ساختن و بسیار زیباست. میریم که ببینیم. معمولا میخوره که دستکند باشه، حالا یا حیوان این کاری کرده یا به صورت دستی برای حیوان گونه ساختن و یا اینکه قبلا خودش بیشتر بوده. طبقه بالای روغانی این دستکندها بوده. اونم یه برج دیدبانی دیگه است اون بالا که مشرف به روستا و خونه های خالی و این هم دستکنده. درسته؟ آره دستکندیه که خالی از سکنه شده و اینجا هم باید یه دستکندی باشه فکر کنم. آره ببینید اینجا دستکندهای خیلی زیبایی اینجا هم داره. ببینید تمام سقف صخره و سقفش هم زمینش هم گل. دیوارهای تنورهایی هم داخل این تنور بوده، آتیش درست می‌کردن. اون هم تاقچه بوده، در واقع چیزی میذاشتن توش. ای خدا. خب اینجام کنم محل آتیش درست کردنشون بوده.
اینجام خیلی طولانی تره. حالا همکارم با این دوربین میره داخل. این تاخچه ها تیمارا تنوره. بله. این سمت چی راست تو میگی؟ همینطوری از پشت بیاد بیرون مشخص بشه از اینجا نداره. سرتو بیا پاک، سرتو بیا پایین، سرتو بیا پایین، سرتو بیا پایین. خوب بیا سرتو بیا پایین. دستت در نکنه. خب ببینید اینم سقف دیوارها که کم کم میره روی یه اتاق بغلی هم انگار اینجا داره. حالا این بلندتره، من میرم تو. ممکنه هر آن از اینجا گرگی و یه چیز حیوان وحشی هم بزنه بیرون، ولی خب این کوزه ها و این سفال ها خورده وسوسه کننده هم هست. اینجا معمولا آشپزخونه بوده و ازش تاقچه استفاده میکردن. این تاقچه های اتاق بوده که عمق خیلی کم داره. این تاقچه برای سرم. اینجا این همش سنگه. اینجا الان ممکنه لونه مارم باشه. حالا من دست کنم توش کنم لونه مارم باشه، چون یه چیز جالب داره. بذار ببینیم چی اینجا. سقف هم داره. انگار اتاقی بوده که میتونستن پنهان بشن و اونجا یه سوراخی داره به اتاق پایینی. این فکر کنم یه مجموعه بوده. یه مجموعه بوده. یعنی از اینجا به صورت فکر کنم سینه خیز میرفتن تو و از اینجا شاید پله داشته میرفتن توی اون اتاق. و اینم از در بیرونیش و خود روستا. این بالای چیز ما رفتیم، اینجایی که رفتیم اون اتاق بعدی راهی داشت، فکر کنم اینجا بود. این دستکن بود. آره فکر کنم این دستکن بود. ببینید، آها ببینید یه اتاق دستکند اینجاست. خیلی معماریش زیباتر است جایی دیگه است و من نمیدونم واقعا زیر اینا یه دستکنده اینجا محکم‌تره. هر آن امکان داره بریم پایین.
من اون حفره رو میخوام پیدا کنم. فکر کنم حفره اینجا بود. اتاق بالایی را داشت. اینجاست. ببینید اینجا بوده. حالا اگه دوربینم اجازه بده. ولی انگار یه راه باریکی بوده. حالا برای صدا کردن هم دیگه، حالا با اتاق پایینی از هم دیگه آگاه باشم. ببینید اینجا یه میخوره به یک دستکند دیگه. و جالب اینجاست که خمره های خیلی بزرگ اینجا هست. ببینید این خمره ها حالا خمرهایی بوده که با شراب مینداختن یا محصول کشاورزیشون رو می‌آوردن اینجا انبار میکردن. ببینید جالبه تو این دستکندها که من اگه راه ورودیشم بگیرم و این خمره ها که ببینید درم داشته. آقای امیرزاده یه لحظه میای اینجا؟ من نور بندازم ببینم داخل اینا چیه؟ بله. یه نور بنداز اینجا من اینو ببینم. اینا معمولا محصولات کشاورزیشون رو باید می‌آوردن اینجا انبار می‌کردن چون خیلی خمره زیاد داریم اینجا. ببینیم داخلش. اون آره من جای سیلو گندم بوده که از اونجا خارج می‌کردن و این خوبه این درم داشته. اینم باز این سقف‌های بزن دودندود و یه خمره بزرگ چیلم اونجاست. بیا داخل اینم ببینیم. سر تو بکن. بله اینا جای گندم و غلات بوده و سلام خوبی؟ بچه اینجایی؟ بیا اینجا کارت دارم اگه وقت داری. خب کم کم داریم میرسیم به یک کسی که اینجا رو میشناسه. اینجا رو برای چی میگن درگز یا درگه؟ سلام خوبی؟ به به دیگر دوستانش. اسم شما چیه؟ من حسین. حسین جان خوبی؟ قربونت برم. حسین جان حیف نیست چقدر زیباست اینجا. زیباست؟ فقط برای تابستون استفاده میشه؟ اونم استفاده نمیشه. نه خیلی کم. بعد اینجا باقی چی دارن؟ باقی پسته دارن دیگه؟ بله فقط پسته. به خاطر پسته یه آبادی هست حالا میان. اسم جو بود ولی نه الان فقط پسته. سلام. خواهش میکنم. همینجا وایسا. من در خدمتتونم. اسم گفتی؟ کوچیک شما حسین جان بزرگواری. حسین برای چی میگن درگز اینجا رو بشین؟ اسمشو میدونی برای چی اینطوریه؟ نمیدونم. شما نمیدونن؟ یعنی همش میگفتن درگز. بله ما از بچگی که بودیم میگفتن درگز. بعد این دستگندم جالب اون خمرهایی که توش بود همون گندما رو میذاشتن توشون درسته؟ بله. بعد فکر کنی زمستونشون بوده. آره آذوقه زمستون شده اونجا انبار میکردن. فکر می‌کنی اصلا چقدر قیمت داره اون کوزا؟ اون تاپو و چیل و این چیزا بهش میگن. نمیدونم اینجا چی بهش میگن. والا اتاقا و این صخره‌ها میگن 3000 4000 سال قدمت. بله داری نوسنگی میره. بله. یعنی هیچ سکنی نداره اینجا. فعلا نه. فقط ما مثل میایم میریم. من شنیدم گردشگر خارجی هوا خوب باشه میاد میبینه. آره قبلا می اومدم بله. الان یه 2 سالی هست که دیگه نمیاد. چرا اونا بهتر میشناسن اینجا رو؟ دیگه
بعد وقتی ما قبول دارن؟ آره من میگم بابا ما نمیشناسیم اینجا رو، اونا میشناسن. دقیقاً. من توی گزارش ایرانی نبود خارجی بود اینجا رو خوندم. اومدم اینجا خب و میگم حیفه چرا این یعنی میدونی چقدر میتونه گردشگری اینجا رو متحول کنه. اون برج قدیمیه بالاست. این برج قدیمیه. این برج قدیمیه که بابا بزرگم میگفت دوره صفویه بوده. آها این برج دوره صفویه بس اینجا رونق داشته. صدا تو خوب بگیره. دوره صفویه اینجا رونق خوبی داشته، بس مشخصه اون برج مال دوره صفویه است. آره اون مال قاجار بوده ولی این یکی مال دوره صفویه بوده. این مال قاجار بوده. اینم پله های قدیمیه. برج است. اینجا دیگه محل ایستادن نگهبانای برج بوده و این کوهبانان باید درست باشه. ارتفاع خیلی تنگ و توری که اینجا هم به حال سوراخ‌هایی برای دیدبانی داشته. حالا میخواستم با ارتفاع کم بزنن، از اینجا استفاده میکردن. و این طبقه آغازینشه. یه عده دیگه سرباز با این میستدن، حالا به صورت کشیکی نه استراحت میکردن و کشیکاشون و پستاشون عوض میکردن. اینجا دیگه میرسیم به طبقه همکفش. تو آقای زینجام که محل آتیش درست کردن بود. این طبقه اولم در واقع محل اداریشون بوده. اگه سرباز جدیدی معرفی میکردن و میمدن اینجا، حالا راهنمایی میشدن و به قول امروزی ها استخدام میشدن و به کارشون ادامه میدادن. خب این هم یه دستگندیه که بخمه همون چیل و خمره قدیمیه که معمولا توش گندم و حبوبات و این چیزا میذاشتن. اینم خونهایی که این خونه البته جدید ساخته شده روی دستکنده ها، ولی اون دیوارای قدیمیه. خب اینجا که قابل دیدن هست ولی متاسفانه حیف اینا. یه دونه دیگه از این دستکنده رو ما بریم اونای دستکند رو بریم داخلش. سمت راستش این بودم بزرگتر هم هست. بله. بکنم اتاقی بوده که اهالی همه با هم جمع می شدن و شب نشینی می کردن و
با هم دیگه صفا میکردن. چیز خاصی هم نداره و همین سالن بزرگی درسته؟ بله. ببینید حالا این روهاش اومدن خونه‌های گلی خودشون درست کردن. این خونه‌های گلی بعدن درست شده، یعنی بعدها تو قرنها بعد و چه بسا توی فکر کنم مثلا 100 سال پیش یا 50 سال پیش ساخته شده باشه. ببینید اونم یه دستکند است که درش قفله، اینم یه دونه دیگه دستکنده که فکر کنم من میتونم برم توش. ببینید اینم یه دستکند دیگه است، اینم بزرگه، سقف‌های سنگی. ولی یه چیزی که جالبه، من ببینید ضربه میزنم انگار زیرش خالیه، زیرش انگار یه دستکند دیگه است، چون ما تو الان تو سینه کوه هستیم، تو اول این تپه و کوه هم حتما دستکند وجود داره. ببینید این سقف ها که حالا دود در واقع بگیم شده یا کردن، ولی خب به هر حال چون آتیش هم درست میکردن داخل اینا کم کم سقف دودی میشد، ولی خب از یه جاهایی هم مشخصه که زیر آتیش اصلی نبوده و مثل دود بیشتری اتفاق افتاده و دودندون کردن معمولا خب حالا اگه ریزشی داشت چیزی داشت محکم میشد با دود آتیش و اینا، سقف محکم میکردن که ریزش نکنه. من اول فکر کردم یه خطی اینجاست، یه خطی نوشته شده اینجا، اگه دقت کنیم نه بذار بگیریمش. جالبه اینا، فکر کنم آره اینا ببین ابزار کشیدن. یه من اینجا نور فیکس کنم ببینید یه خطایی اینطوری کشیده شده، اینجا ببینید، اینجا اینا این خطا کشیده شده، بعد اومده اینجا ببینید این مثلا شکل یک ابزار کشاورزیه و من اگه فاصله بگیرم قشنگ مشخصه، یعنی فاصله بگیرم اگه نور رو کمتر کنم این خط مشخصه. ببینید میخوره به خط در واقع هیروگلیف تصویری باشه یا مثل سنگ نگاره ها. خب طبق تحقیقی که من کردم دوره نوسنگی قبل از سفال داریم و بعد از سفال داریم که این روستا به واسطه پیدا شدن خمره‌های سفالی و در واقع یک سری ریزه ابزارهای سنگی که باش روی صخره‌ها و سقف خونه‌ها نقش بستن، باید حدود 9000 سال پیش 10000 سال پیش باشه، چون دوره نوسنگی همراه سفال در ایران به 9000 سال پیش برمیگرده. حالا بعضیا اومدن اینجا رو بستن، ولی ببینید اینا هم دستکندهایی هست که در گذاشته شده براش و اینم در کلون داشته. جالبه این دقیقاً همون سوراخیه که درای قفل درای چوبی و کلونی بود باز می شده. این مشخصه که دوره قاجاریه و صفویه ازش استفاده می شده
کلید اون کلون نداری؟ باغ پسته که اینجا فرمودن اینجاست و اینم صخره‌هایی که توش دستکندهای طبیعی وجود داره. خب این مسیریه که مسیر جاده خاکی روی همین روستای درگز واقع شده که باغ پسته و باغ انار و این چیزا دارن. مثل که قبلا اینجا گندم میکاشتن و الان بیشتر پسته و انار. حتی میوه‌های دیگه هم هست، بسیار زیباست. خب میریم بقیه رو ببینیم. آبی میاد به این آب دوستان آب شوره. برای پسته کاری آب شور لازمه و نه انقدر شور، ولی که آب باید کمی شور باشه. این زمین ها که میبینی سفید شده خاطر این شوری آبه. عجب منظره اینجاست. خب اینم در واقع آکواریوم ماهی، آکواریوم طبیعی این روستاست که به روایتی من پرسیدم مردم ماهیایی که دارن و نمیتونن نگهداری کنن و اگه به این منطقه سازگار باشه میان تو این آکواریوم رها میکنن و به آکواریوم طبیعی اینجا خیلی عمقش هم زیاده. تو دیوار بوده. این درخت آتیش گرفت سوخت. فقط همین تنه ازش موند. آها اووردن اینجا گذاشتن خودشون گذاشتن. این فرمانداری اومد بود. یه درخت قدیمی چناره، ولی فکر کنم چند هزار ساله باید باشه، درسته؟ بله. که خوش شده البته. نه تو آتیش گرفت سوخت. آها آتیش طبیعی بود دیگاره؟ بله. تو آتیش سوزی طبیعی آتیش گرفته، ولی خب دوستان سعی کردن که بقیه موارد نجات بدن و درخت رو سرپا نگه دارن و شکل آخر شکل گوزنه یا یه آهوی یا زرافه بهتر میخوره. قبطه میخورم که این روستای تاریخی و این تاریخ و فرهنگ و سنت ما چرا دیده نمیشه به دست خودمون و فراموش شده، خالی از سکنه شده و داره تخریب میشه و این میتونه تو حوزه گردشگری بسیار فعال باشه و تو حوزه کسایی که زمین شناسی دوست دارن، تاریخ دوست دارن و سنت ها و بحث باستان شناسی، تا همه اینا قویه این روستا و من تاریخ دقیقش رو براتون مشخص میکنم توی ویدئویی که آپلود میکنم، حتما میذارم. ولی 3000-4000 سالی که داره و دوره نوسنگی هم که باشه بیشتر از اینا میشه. ما کنار این برکه و همه چیز هم داره، آب خوبی داره، کشاورزی خوبی داره. من فقط موندم چرا درست نمیشه. بدرود.